پیام نوبتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان حجت راهنما و دستور سازنده است که ساکنان سربلند کشور عزیزمان را به سوی مظفریت و زندگی شایسته هدایت می نماید. طبق نقشه چاره‌بینی های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت با اشتراک اعضایان گروه ترغیبات و تشویقاتی نزد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت روز یگانه اخبار در موضوع پیام راهنمای ماست برگزار گردید. با نظر داشت این در اساس نقشه تحریز نموده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت آموزش پیام پیشوای ملت براه مانده شده در شهر و نواحی ملاقات و واخواری ها با ساکنان برگزار گردیده ایستاده است. با یادآوری از نقطه های مهم پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان قید کرده شد که نوابسته از وضع مرکب جهان در سال 2021 در تاجیکستان ساحه های اقتصادی و اجتماعی رشد نموده دستاوردها افزون گردیدند. چون هر وقت پیام وقتی که ارائه میشد از سمت اقتصادیات سر شد. اقتصادیات کشور امروز خیلی با وجود بعضی نارسایی ها خیلی پیشرفته است. 3 هدف پیشتر مثل از بنبست کمیونیکاسیون رها یافتن کشور، چراغان‌کنی مملکت و امنیت آذوقه‌واری. این نوبت صنعت کنونی مملکت را به پیش گذاشتند و این با چه مقصد؟ با مقصدی که در مملکت باز هم جایهای کاری زیاد می شود، باز هم پیشروی ها زیاد می شود. از آن روزی که پیشوای ملت همچون سرور دولت اعتراف شدند، از همون روز سر کرده ساحه معارف رو خیلی پابرجا ماندند. پیام نوبتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و مجلس عالی جمهوری تاجیکستان سیاست داخلی و خارجی تاجیکستان عزیز ما را همه طرفه ارائه داشتند و ما جوانان کوشش می نماییم که با غمخواری های زیادی دولت و حکومت بر عوض اینقدر غمخواری ها برای پیشرفتی باز هم گلگل شکوفان شدن تاجیکستان عزیزمان سهم ارزنده خیش را گذاریم و ما جوانان باید زیرکی سیاسی را از دست ندهیم و کوشش کنیم که پیروی پیشوای معظم ملت باشیم، پیروی بزرگان ملتمان باشیم و در پیام نوبتی سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت اعلام کرده شد که در سالهای من بعد تاجیکستان عزیزمان از جمهوری اگراری به جمهوری صنعتی تبدیل می‌یابد که باز هم سطح زندگی مردم شرفمندمان خیلی بالا خواهد رفت. از جانب ترغیباتچیان تاکید گردید که حکومت مملکت به رشد ساحه معارف و تعلیم و تربیت نسل نورس همیشه اهمیت اولین درجه داده جهت بلند برداشتن صفت تحصیلات و کسب آموزی در مؤسسه‌های تعلیمی منتظم تدبیرهای مشخص اندیشیده می شود. ترقیات کشور از استواری پایه معارف وابستگی دارد. تیار نمودن کادرهای بلند اختصاص و صادق به وطن و قوی نمودن نیروی مدافعی مملکت مقصد اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان است. پرزیدنت مملکت تمام آن دستاوردهایی که در ظرف این 30 سال و در سال سپری گشته به وقوع پیوست یک مثال آوردند که این مثال ها گویای آن است که واقعا تاجیکستان صاحب استقلال رشد کرده است و به پیشروی های نظررس نائل گردیده است و در برابر این تاجیکستان را برای در سال 2022 دستور و هدایت ها دادند و پیشنهادها کردند که باید در همین سمت تاجیکستان در سمت های گوناگون حیات جمعیتی، سیاسی، اقتصادی نقشه های خوب را، نقشه های نظررس را عملی سازد و در آخر چون عنعنه پرزیدنت مملکت اهل جماعتچگی اهالی تاجیکستان را هوشیاری دادند که ما باید هوشیاری سیاسی را از دست ندهیم و واقعه هایی که در گرد و اطراف در منطقه در جهان حادثه های سیاسی نزاع انگیز شده ایستاده است ما با آنها با یک سرجمعی با فهمیش با درک عمیق سیاسی روبرو گردیم و کوشش کنیم که امنیت جامعه را در سالهای من بعد تحکیم بخشیم و آن را دفاع کرده توانیم. سلامت باشید.
рӯзи ягонаи ахбор дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ташкилоту муассисаҳо бо омодагии ҳаматарафа дар сатҳи баланди сиёсӣ гузаронида мешавад.